سلام، من پریسا هستم. خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه با من. اول از همه بگم که قراره با هم یه دونه محصول بررسی کنیم، ولی حتما سعی کنید که خرید از وبسایت خودمون beruskalabayou.com و فروشگاه حضوریمون گرگان انجام بدید. پیج اینستاگرام آپارات و یوتیوب ما رو فالو کنید، سابسکرایب کنید. اگر سوالی دارین توی کامنت ها از ما بپرسید. خب بریم سر بررسی. امروز قراره با هم ردمی 6 اکتیو رو بررسی کنیم و ببینیم که حالا چه جور ایرفونی ارزش خرید داره یا نه. با من باشین. خب بریم سراغ ابعاد، ببینیم ابعادش چجوریه. اول ابعاد کیس رو اندازه میگیریم که یه مربع. میبینیم که کیس تقریبا 4.9 سانت، این در 4.9 باید باشه دیگه، چون کاملا مربع به نظر در 4.9. قسمت بیرونی هم اگر اندازه بگیریم، این قسمتی که بیرون از گوش میمونه تقریبا 3 سانته. وزن کیس رو به تنهایی اندازه بگیریم، وزن کیس 28.2 گرم بود. حالا وزن هر ایرفون به تنهایی 4 گرمه و کیس به همراه ایرفوناش 36 گرمه. یه نگاه کلی به طراحی کیس بندازیم. یه دونه کیس مربع میبینیم با ابعاد تقریبا 5 سانت بود که لبه های کیس گردتره. پشت کیس هیچ طرح و نوشته‌ای نداریم، ساده است. تمام گوشه ها به یه شکلن. قسمت سمت راستی یه دونه دگمه داریم و میبینیم که هیچ جایی از کیس هیچ نوری نیست به جز قسمت کنار پورت شارژش. یه نور خیلی کمرنگی ما باید اینجا داشته باشیم که حالا بهتون اعلام وضعیت میده. یه دونه پورت شارژ تایپ C داره که میتونید برای شارژ باتری ازش استفاده کنین و قسمت در کیس که از اینجا باید در باز و بسته کنین یه دونه شیار داره که براتون مشخص کرده. آرم ردمی هم روی خودش نوشته شده و چاپ شده. در کیس رو که باز میکنین یه اختلاف رنگ کوچیکی بین صفحه داخلی کیس و بدنه میبینید که همین اختلاف رنگی رو روی خود ایرفون ها هم به صورت یه خط میبینیم. ایرفون اگر بیاریم بیرون یه نگاه کلی بهش بندازیم، میبینیم که خیلی شبیه ایرپاد تو اپله. البته من یه کوچولو نسبت به این سریا گارد دارم، بریم ببینیم که چطوره. ولی خب یه تفاوتی که با ایرپاد تو داره که ممکنه به نسبت به نظر من یه ذره متمایزش کنه و حالا ایست بهتری تو گوش بهتون بده، این قوسیه که اینجا داریم میبینیم. گوشی‌هاشو میبینیم، میکروفون‌هاش و حالا گوش چپ و راست هم که برامون مشخص کرده. من هیچ وقت با این سریع حال نکردم. تو گوش خوبه، انصافا تو گوش خیلی خوبه. مثلا این بیرونش سنگینی نمیکنه، خودش خیلی مثلا سنگین نیست، نگاه وزنش اوکیه. خودش گفته وزن رو کامل متعادل کرده تو تمام قسمت، راست گفته. اصلا نمیفته، قشنگ گیر میکنه تو گوش. بعضا قراره تو گوشش اوکی بود. بریم با هم یه اتصالش رو ببینیم چجوریه. من همیشه وقتی که یعنی الانا که دیگه همه ایرفونا نرم افزار دارن، وقتی ایرفونی نرم افزار نداشت یه خورده بهش گارد داشتم، بخاطر این احساس میکردم که شرکت‌ها تنبلی دارن میکنن برای ساخت این.
ولی الان با خودم میگم که خب شاید خیلی بدم نباشه، به هر حال همه که نمیخوان از نرم افزار استفاده کنن یا همه حوصله‌شو ندارن یا آدمی نیستن که بخوان درگیر استفاده از نرم افزار بشن. برای همین هندزفری هایی که یا ایرفون هایی که هنوزم بدون نرم افزار کار کنن لازمه. یکی از اون ایرفون ها همینه. بریم ببینیم که با هم دیگه چجوری میتونیم ازش استفاده کنیم. اگر شما گوشی شیائومی داشته باشین که خب به محض اینکه بلوتوثشون رو روشن کنید و در کیس این دستگاه رو باز کنید براتون یه پاپ آپ میاد بالا و بهتون مدل ایرفون رو نشون میده. اگرم نه که خب شما حتما باید برین توی بلوتوثتون و از اونجا کانکت کنید. حالا من گوشی که دارم استفاده میکنم شیائومیه و بلوتوثمو روشن میکنم. بذارین که اسکرین ریکوردم روشن کنم. خب در کیس رو باز میکنم و اینها یه همچین پاپ اپی اومد. کانکت رو میزنیم، به من میگه که دکمه ریست رو بزن و 2 ثانیه نگه دار. خب کانکت، یه دونه دکمه ریست هم این گوشه داره. خب حالا انجام شد، داره به من باتری کیس رو نشون میده و هر کدوم از ایرفون ها رو. تمام متصل شد. بریم واسه تست موسیقیش. اول موسیقی قدیمی میذارم. خب خیلی معمولی، یعنی واقعا یکی از معمولی ترین ایرفون هایی که دیدم. بد نیست ولی خب کار رو راه میندازه. توی موسیقی های قدیمی ولی گوشو میزنه، توی موسیقی بیسدار متوسط اون حس بیس رو اصلا خوب منتقل نمیکنه، ولی ولومش هم رو ولومای بالا بازم گوشو میزنه. معمولی کار راه میندازه ولی اصلا نباید انتظار ازش داشت. چند بودین؟ 1400. 1400 نه نمیارزه مال تو. این 50%؟ نه. سعی کرده نویز کنسلینگ داشته باشه، سعی کرده، ولی ولوم 50% که گوش میدی که بنظرم خیلی کم بود. من فکر کنم 10% 20% ولی 50% بود. خیلی کم بود. همه صداهای محیط هم میشنوی، حتی من صدای پایه صندلی هم شنیدم. ولی وقتی ولومش میره بالا، میره رو 100، به خاطر زیادی صدای اینه که هیچ نمیشنوی. ولی کیفیتش بد نبود، کیفیتش خوب بود، اما همه صداها و هواها همه چی وارد گوش آدم میشه. افتضاح، خیلی افتضاح. من معمولا کم ایراد میگیرم، هم شکایت میکنن تو همه چی رو میگی خوبه، ولی اینو میگم افتضاح. حجم صدا که اصلا نداره، یعنی شما الان تو خیابون مثل من باشین کلا اصلا بیخیالشین، نویز کنسلینگ که نداره، ولی قرارگیریش تو گوش، من این ایرفون ها رو دوست دارم، قرارگیریش تو گوش خوبه. ولی نمیارزه. انتخابای خیلی بهتری داریم مثل انکر R50 آی NC، انکر R50 آی. بریم واسه تست بازیش. اول از همه که نویز کنسلینگ صفر، هیچی اصلا نویز کنسلینگ نداره. تأخیر صداش اوکی بود، راضی بودم، ولی صدا خطی بودن، هیچ فضا سازی سه‌بعدی من حس نکردم. یعنی مثلا توی خونه بودم حس نمی‌کردم که مثلا صدا وقتی از بالا میاد از کدوم سمت بالا میاد. فضا سازی سه‌بعدی اصلا نداره، ولی بازم نسبت به قیمتش تأخیر صداش خوب بود، خیلی سریع بود. همین دیگه. حجم صدا و بیسش هم نه. سلام. سلام. واه چه صدای شفافی. برامون برامون صحبت میکنی و منطقی که هستی رو بهمون میگی؟ بله، من الان اومدم تو پیاده رو و حالا ماشینام دارن کم کم رد میشن
دارم صدای شما رو با ولوم 100% گوش میدم. صدا واضحه، صداتون رو خوب میشنوم. نمیدونم شما چجوری صدای منو میشنوید. الان میخوام ولوم رو بیارم رو 50%. خب حالا من صحبت کنم. خب با من حرف میزنی؟ بله، ببین صدای شما از نظر کیفیت فوق العاده است، یعنی واقعا صدا رو ولوم واضح. 50% اصلا صداتون رو نشنیدم. مجبور کنم دوباره زیاد باشم. اصلا صداتون نمیامد. در کل حجم صداش خیلی مزخرفه، ولی مکالمه خیلی خوبی داره. یعنی من الان صدای شما رو شفاف دارم و با اینکه شما میبینم تو خیابون خیلی شلوغی، اون نویز صدا کاملا داره حذف میشه و صدا کاملا شفاف داره میاد. و این که من صدای خیابون و ماشینا رو همه رو دارم کنار تماس با شما میشنوم. در کل تو بخش موسیقی و اینا نه، ولی فکر میکنم واسه مکالمه حالا انتخاب متوسط رو به خوبی باشه، مخصوصا واسه طرفی که داره صدای شما رو میشنوه. ولی من با ولوم 100 گوش میدم، یعنی ولوم تا آخر باید با یه صدای خوب و قابل قبولی بتونی تصویر در بیاری. حالا به هر حال ولوم میذاریم رو 100 دیگه، خب صدا قابل قبول میشه. برمیگردم تو. مرسی، ممنون. خب من الان توی خیابونم و حالا خیابون خلوته اما رفت آمد توش هست. ایرفونا رو هم گذاشتم تو گوشم، دارم براتون صحبت میکنم روبروی فروشگاه بروزکالام و حالا نمیدونم صدای من برای چجوری میاد. شما یکم برای من صحبت کنید من صدای شما رو بشنوم. صدات فوق‌العاده شفافه، مثل همون مکالمه صوتی تو مکالمه تصویری هم عالیه. الان به نظرم میتونم بگم که نه نویز حالا خیابونه داریم، حالا یه ذره میخوام فاصله در فروشگاه بیشتر کنی که برگشت صدامون کمتر بشه، ولی خب در کل خیلی خیلی همه چی به نظرم خوبه. میگم من مشکل همون حجم صدا رو دارم که باید حتما با ولوم آخر گوش بدم تا اینکه صداش اوکی باشه. مرسی، ممنون. امیدوارم که تو خرید بتونیم کمکتون کنیم. این ایفون کلا 4 تا حالت لمسی داره و باید حفظش کنین. اصلا قدرت انتخابی راجبش ندارین و روی این قسمت باید تاچ کنین. بریم با هم امتحانش کنیم. اون بروشوری که توی جعبشه کلا این 4 تا حالت رو بهتون گفته که چجوری میتونین ازش استفاده کنین. میتونین تماستون رو قطع کنین، وصل کنین و موزیکتون رو پلی و پاس کنین و جلو بزنین. یعنی عقب نمیشه؟ باید عقب هم بشه دیگه، نمیشه که. خب بزن یه دقیقه من اسکرینم هم روشن کنم که اگه بشه یه ویدیو داشته باشیم از صفحه. خب این یکی هم بزنم. پلی پاسش اوکیه. 3 بار حالا 1 2 3 عوض شد. با این یکی گوش امتحان کنم. نه عقب نمیشه، فقط میشه موزیکش رو جلو زد. یعنی نمیتونی بری موزیک قبلی یا اول این موزیک، فقط میتونی بری موزیک بعدی. چی بگم؟ خیلی داغون. خیلی نه اینقدرم داغون نیست. خب همه که نمیخوام. قیمتش خوب بود، طراحیش خوب بود. بقیه بخشا رو ببینید. بهتر نیست شرط دیگه با این مبلغ؟ چرا بهتر هست؟ خیلی کم بزن. 1,400 این بودن تو این امروز. R5 چنده؟ کلا کسایی که از این سریای نیمه یا حالا صدفی یا ایرپادی هرچی میشه اسمشو گذاشت استفاده میکنن خیلی محدودیت دارن. این کمن ایرفونایی که با این طراحی کیفیت خیلی بهتری بدن.
یکم از نقصاش گفتیم، حالا یکم از خوبیاش بگیم. یه خوبی که این ایفون داره اینه که باتری قوی داره، یعنی شما تقریبا 6 ساعت ایفونتون و تقریبا میتونین بگم که با کیس شما 30 ساعت باتری دارین و میتونین ازش استفاده کنین و حالت شارژ اضطرار داره که با 10 دقیقه شما 1 ساعت پخش موزیک دارین. مرسی که تا اینجا ویدیو با ما بودین. ما که نظرمون رو تو هر قسمت، یعنی آخر هر قسمت راجع به این ایفون گفتیم. حالا شما نظرتون رو برای ما توی کامنت ها بنویسین و اگر این ایفون رو خریدین به همون بگید که ازش راضی هستین یا نه. اگرم میخواستین بخرین توی کامنت ها برامون بنویسین که همچنان نظرتون همونه یا نظرتون تغییر کرد. پیج اینستاگرام آپارات یوتیوب ما رو فالو کنین، سابسکرایب کنین. اگرم خواستین چه این ایفون چه هر ایفون دیگه ای رو بخرین از وبسایت خودمون بروزکالا با u.com و فروشگاه حضوریمون گرگان خریدتون انجام بدین.